ز خاک خویش طلب آتشی که پیدا نیست، تجلی دگری در خور تقاضا نیست. نظر به خویش چنان بسته‌ام که جلوه دوست، جهان گرفت و مرا فرصت تماشا نیست. به ملک جم ندهم مصرع نظیری را، کسی که کشته نشد از قبیله ما نیست. اگرچه عقل فسون پیش لشکری اندیخت، تو دل گرفتی نباشی که عشق تنها نیست. ز قید و صید نهنگان حکایتی آور، مگو که زورق ما روشناس دریا نیست. مرید همت آن رهروم که پا نگذاشت، به جاده‌ای که در او کوه و دشت و دریا نیست. شریک حلقه رندان باده پیما باش، حذر ز بیت پیری که مرد غوغا نیست.